این نشر برنامه تصمیم گرفتیم که از رفت فعالیت کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گراجدانین به شما معلومات دهیم. نخستین ریاستی هست که از سال 1996 این جانب با عنوان ریاست خدمات تعیینات مخصوص گردانیده شده کافتوکاب نژادی کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گراجدانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان فعالیت دارد.